درود به همه دوستان و همراهان همیشگی کانال یوتیوب آکادمی آرش. امیدوارم حالتون خوب باشه. آرش عطار هستم و با ادامه آموزش ادوبی انیمیت از 0 تا 100 در خدمت شما هستم. این ویدیو دوستان بخش اول از ایجاد و متحرک سازی کاراکتر هست که ما به دو روش این کار رو انجام میدیم. روش اول اینه که ما بریم و از سایت های مختلف مثل فریپیک بریم و کاراکتر رو دانلود بکنیم. اون عکس یا وکتور کاراکتر رو تبدیل به یک کاراکتر انیمیشنی بکنیم و حالت متحرک سازی رو براش ایجاد بکنیم. روش دوم این هست که خودمون بیایم و یک کاراکتر رو طراحی بکنیم و اون رو انیمیت بکنیم. من دو روش رو به شما آموزش خواهم داد، اما ابتدا میخوایم بیام و با استفاده از عکس یا وکتور کاراکتر که از سایت های مختلف میگیریم بیایم و انیمیشن رو برای کاراکتر ایجاد کنیم، استخوان بندی ایجاد کنیم. فایل این کاراکتر رو من در کانال تلگرام آکادمی آرش قرار میدم، راحت میتونید برید اونجا و این فایل رو برای تمرین کردن دانلود بکنید. حالا برای اینکه کاراکترهای مختلفی ما داشته باشیم و بتونیم راحت ازشون استفاده کنیم، شما میتونید دوستان از سایت فریپیک، اگه من اینجا واردش بشم در این قسمت میگه سایت فریپیک هست. اگر در سایت فریپیک وارد بشید و سرچ کنید کاراکتر و سرچ رو بزنید، در اینجا دوستان کاراکترهای مختلف به شما نشون میده. میبینید که هر کدوم از این کاراکترها اجزای مختلفی دارن که به ما کمک میکنن توی انیمیشن های مختلف، انیمیشن تبلیغاتی یا سرگرمی، بتونیم خیلی راحت این کاراکترها رو متحرک بکنیم. هر کدوم میتونید خیلی راحت اینجا کلیک بکنید. اگه اینجا گزینه فری رو بزنید فقط کاراکترهای رایگان رو به شما نشون میده. کلیک میکنید و گزینه دانلود رو میزنید و شروع میکنید به دانلود کردن. حالا دوستان برای اینکه کاراکترها رو متحرک بکنیم، می‌بینید که هر کدوم اجزای مختلفی دارن، بعد به صورت لایه‌های جداگونه ما اینو وارد ادوبی انیمیت بکنیم که این کارم دو روش داره دوستان. میتونیم با استفاده از نرم افزار ایلاستریتور این کارو بکنیم که من به صورت کامل توی کانالم ایلاستریتور آموزش دادم، اگه بلد نیستید میتونید برید اون دوره هم ببینید، یا میتونیم تو خود ادوبی انیمیت هم اجزای بدن کاراکتر رو به صورت جداگانه ایجاد بکنیم. خب من دوباره دو روش رو به شما میگم. بذارید ابتدا دوستان من وارد ادوبی انیمیت بشم. ببینید دوستان هر کاراکتری که شما انتخاب کنید، ببینید که با اینکه این قسمت بخشای مختلفی داره اما به هم چسبیدن. اگه با ابزار ترانسفورم کاراکتر رو حرکت بدم، میبینید که تمام اجزای کاراکتر با هم حرکت میکنن و همش در یک لایه قرار دارن. بذارید ابتدا بهتون بگم چطوری لایه‌های مختلف رو برای اجزای مختلف کاراکتر ایجاد بکنیم. وارد ایلاستریتور میشم، ابتدا میام از قسمت فایل اوپن رو میزنم در نرم افزار ایلاستریتور و فولدر رو باز میکنم. اون فولدری که دانلود کردید شامل 3 بخش است. بعضی از عکسایی که دوستان ممکن دانلود بکنید EPS باشه، هیچ فرقی نمیکنه، روش کلیک بکنید و گزینه اوپن اینجا من میزنم تا به این صورت کاراکتر وارد میشه. حالا دوستان من کاراکتر خودم رو اینجا انتخاب میکنم. این بک‌گراند رو که روش کلیک میکنم حرکت میکنه، از اینجا انتخابش میکنم و از این قسمت پایین گزینه دلیت رو میذارم تا پاک بشه، نیاز ندارم. یکی از این کاراکتر رو من انتخاب میکنم، مثلا این کاراکتر مورد نظرم هست رو انتخاب میکنم، کنترل X میزنم و کاتش میکنم، برش میدارم، کنترل N میزنم تا یک سند جدید رو ایجاد بکنم. میام و از قسمت وب مثلا اینجا 1920 در 1080 کلیت رو میزنم و به این صورت یک سند جدید ایجاد میکنم. کنترل وی میزنم و میبینید که اون کاراکتر من اومد و در این قسمت قرار گرفت. شیفت رو نگه میدارم و اون رو به این صورت بزرگ میکنم، در این قسمت قرارش میدم. میبینید که لایه های این کاراکتر دوستان در قسمت لایه ها برای ما وجود داره، اما باید کاری بکنیم که این لایه ها به صورت مجزا وارد ادوبی انیمیت بشن. برای این کار من میام اینجا کلیک میکنم، از این قسمت 3 خط کلیک میکنم روش و گزینه ریلیز تو لایر سکونس رو میزنم به این صورت. دوباره میام این قسمت رو باز میکنم، میبینید که در این قسمت هم یک گروه وجود داره. اینجا من میام و کلیک میکنم، دوباره روی 3 خط میام دوباره گزینه ریلیز تو لایر سیکونس رو میزنم. به این ترتیب اجزای مختلف برای من ایجاد میشن. حالا لایه 1 رو انتخاب میکنم، دیلیت میکنم چون خالی بود. بقیه لایه ها رو کلیک میکنم. بذارید ابتدا اینجا کلیک بکنم تا همه لایه ها از حالت انتخاب خارج بشن. اینجا کلیک میکنم، دکمه شیفت رو میگیرم، اینجا هم کلیک میکنم تا به این صورت همه لایه ها انتخاب بشن و میام کلیک چپ رو نگه میدارم، اینجا به سمت بالا میکشم و در این قسمت بالا قرار میدم. الان تمام این لایه ها به صورت مجزا اومدن و
از اون حالت گروپ خارج شدن. خیلی راحت میتونیم الان بیایم و اجزای مختلف رو وارد بکنیم. بذارید من این حالتهای اضافه رو اینجا انتخاب بکنم و دیلیت بکنم از اینجا به این صورت. پس شما باید حتما به همچین حالتی برسید. حالا دوستان خیلی بهتره که شما همینجا برای هر قسمت، اینجا مثلا قسمت سر هست، خاموش روشن میکنم، سر مخفی میشه و دوباره ظاهر میشه. میتونید اسم گذاری کنید. ببینید مثلا اینجا من دبل کلیک میکنم و اسمش اینجا میذارم هد به معنی سر. شما برای هر بخش، برای دست، برای پا میتونید خیلی راحت اسم گذاری کنید تا هر کدوم راحت بعداً بتونید انتخاب بکنید. الان من چون حالت آموزشی هست نمیخوام وقت شما رو بگیرم و به همین صورت میام و کارو سیو میکنم. میام در قسمت فایل سیو از رو انتخاب میکنم، در اون قسمتی که مورد نظرم هست رو انتخاب میکنم توی کامپیوتر، اسم اینو میذارم مثلا ch1. هر اسمی میتونید انتخاب کنید و گزینه سیو رو میزنم. به این صورت اینجا این پنجره برای ما باز میشه. تغییر نیاز نیست ایجاد بکنید و دکمه اوکی اینجا میزنم. الان برای من سیو شده. وارد ادوبی انیمیت میشم. به این ترتیب در ادوبی انیمیت من میام و یک سند جدید دوباره ایجاد میکنم، یک سند خالی باشه. میام در قسمت فایل ایمپورت تو استیج و ch1 رو که ذخیره کردم اینجا رو اوپن میکنم. به همین راحتی ببینید که تمام لایه‌هاشو اینجا به من نشون میده. روی گزینه ایمپورت کلیک میکنم. به این ترتیب کاراکتر من دوستان وارد میشه. اگه مقدار دورتر بشم از اینجا به این صورت، خب یه مقدار کاراکتر رو با ابزار فری ترانسفورم و نگه داشتن دکمه شیفت کوچیک‌تر میکنم و در این قسمت قرار میدم. ببینید که در قسمت لایه‌ها هر بخش دوستان به صورت جداگانه اومده و وارد شده. اگه من خاموش روشن بکنم اون بخش رو، میبینید که اون قسمت هم خاموش میشه. کنترل 1 میزنم تا کاراکتر رو به صورت کامل ببینم سندمو و اینجا هر بخش رو میتونم به صورت جداگانه انتخاب کنم. اونجا هم که اسمو تغییر دادم نوشتم هد، میبینید که لایه هد هم به این صورت وارد شده و اینجا قرار گرفت. پس دوستان وارد کردن کاراکتر با لایه‌های مختلف خیلی مهم است. این یه روشش بود. من چون دوستان دارم آموزش میدم، برای روش دومم شما بلد باشید. ممکنه خیلی با ایلستریتور کار نکرده باشن و بخوان توی خود ادوبی انیمیت لایه‌ها رو جدا بکنم. پس من میام یک سند جدید دوباره ایجاد میکنم. در این سند جدید من میام در قسمت فایل دوباره ایمپورت تو استیج رو میزنم. فایل اصلی که دانلود کردم رو وارد میکنم، نه فایلی که ساختم. فایل اصلی رو وارد میکنم تا تو خود ادوبی انیمیت لایه ها رو جدا بکنم. خب لایه ها رو میبینید که اینجا به من میده، ولی اگه ایمپورت کنم میبینید که فقط در قالب 2 لایه وجود داره و لایه ها رو به صورت مجزا به من نمیده. من اینجا اگر کلیک بکنم میبینید که بک‌گراندش جدا هست. میتونم اینجا بک‌گراند رو انتخاب کنم، دیلیت بکنم. یه مقدار دورتر میشم از اینجا، لایه‌اشو انتخاب میکنم از اینجا و یه مقدار اینا رو بزرگتر میکنم و در این قسمت قرار میدم. کنترل 1 میزنم. خب حالا برای که دوستان ما این قسمت ها رو بیایم و هر لایه رو به صورت مجزا داشته باشیم، یکی از کاراکترها رو انتخاب میکنم. مثلا این کاراکتر رو انتخاب میکنم، اینو گوشه قرار میدم. فعلا به بقیه نیاز نداریم دیگه. انتخابشون میکنم و خیلی راحت دلیتشون میکنم. به این ترتیب اینو دوباره انتخاب میکنم با ابزار فری ترانسفورم و بزرگش میکنم. به این ترتیب کاری که اینجا باید بکنیم دوستانی که با فری ترانسفورم وقتی انتخابش کردید کلیک راست بکنید و گزینه بریک اپارت رو بزنید که شورتکاتش هم کنترل بی هست. دوستان این گزینه چیکار میکنه؟ شکل رو به اجزای تشکیل دهنده اون تجزیه یا جداسازی میکنه. خب اگر من اینجا بیام و روش کلیک بکنم یا کنترل بی بزنید، ببینید که تغییرات ایجاد شد و اگر من مثلا اینجا کلیک بکنم میتونم دست کاراکتر رو به این راحتی جدا بکنم. ببینید هر قسمت اومد و برای ما جدا سازی کرد به همین راحتی. اما هنوز یک لایه داریم به نام آبجکت و اگه لایه‌های جدید ایجاد بکنیم، هر بخش در یک لایه قرار بگیره، میام و مثلا اینو انتخاب میکنم. این بخشو از بخش پایینم دوستان انتخاب میکنم، یعنی ابتدا سر رو انتخاب نمیکنم، از بخش پایین میام و یک لایه جدید ایجاد میکنم. دوباره کفش رو انتخاب میکنم، کنترل X میزنم که قبلا آموزش دادیم. برمیدارم در لایه جدیدی که ایجاد کردم کلیک میکنم و میام در قسمت ادیت و گزینه پیست این پلیس رو میزنم یا کنترل شیفت وی میزنم. اینو حتما حفظ کنید چون دوستان خیلی مهم هست تا بیاد و
کفش رو سر جای خودش در لایه جدید کپی بکنه. من تکرار میکنم کارو. این دفعه یک لایه جدید دوباره ایجاد میکنم. این کفش رو انتخاب میکنم، کنترل X میزنم، برش میدارم. میام در لایه 4 که تازه ایجاد کردم، کنترل شیفت و وی میزنم تا سر جای خودش کپی بشه. ببینید اگر من لایه اصلی رو بردارم، میبینید که این دوتا لایه مربوط به کفش سمت چپ و راست برای من اینجا در این دو لایه قرار گرفت. خب من اینو فعال میکنم. دوباره میام و قسمت ساق پا رو انتخاب میکنم. کنترل X میزنم، برش میدارم، یک لایه جدید ایجاد میکنم به عنوان لایه 5. در بالا قرارش بدید و کنترل شیفت و وی میزنم. دوباره این لایه هم به این صورت برای من جدا میشه. دوباره یک لایه جدید ایجاد میکنم، اینو انتخاب میکنم، این قسمت رو انتخاب کنم، کنترل X میزنم، در لایه جدیدی که ایجاد کردم کنترل شیفت و وی میزنم. دوباره سر جای خودش قرار میگیره. این لایه رو دوباره آشکار میکنم تا مشخص باشه. برای قسمت رون پا هم همین کار رو انجام میدم. ابتدا یک لایه جدید ایجاد میکنم، انتخابش میکنم، کنترل X، در لایه جدید کنترل شیفت و وی رو همزمان میزنم تا به این صورت کپی بشه. لایه بعدی هم به همین ترتیب کنترل X، یک لایه جدید بذارید، ابتدا اینجا رو انتخاب کنم، لایه جدید رو ایجاد میکنم تا لایه جدید در بالا قرار بگیره. در لایه جدید کنترل شیفت وی میزنم. به همین صورت دوستان شما بعد برای تمام لایه ها این کار رو انجام بدید. من این مقدار سرعت کار رو میبرم بالا تا وقت شما گرفته نشه و هر بخش رو در یک لایه مجزا قرار میدم. دوستان به این قسمت توجه کنید. من میام و اینجا رو زوم میکنم تا شما بهتر ببینید. ببین در این قسمت اگر من بیام و اینجا انتخاب بکنم با فری ترانسفورم، میبینید هر بخش به صورت مجزا شده. ببینید بخش‌های مختلف من اینجا به صورت مجزا دادم. اما میخوام این بالا تنه در یک لایه قرار بگیره. پس میام و به این صورت این قسمت بالا رو انتخاب میکنم، این قسمت هم انتخاب میکنم، قسمت پایینش هم انتخاب میکنم. به این صورت میبینید که این قسمت رو که انتخاب کردم، کنترل زد بزنم به حالت قبلی برگرده، کنترل X میزنم و در لایه جدیدی که ایجاد میکنم کنترل شیفت وی میزنم. به این صورت این ستاشو میان در یک لایه قرار میگیره. خب این دستم الان رفته زیر قرار گرفته دیگه. چرا؟ چون لایه آبجکت پایینتر از بقیه لایه هاست که کپی کردیم. انتخابش کنید، کنترل X میزنم، میام در بالا لایه جدید کنترل شیفت وی. به این صورت اینم در بالا قرار میگیره. بازو رو انتخاب میکنم، کنترل X، کنترل شیفت وی. سرم انتخاب میکنم، کنترل X، در لایه جدیدی که ایجاد خواهم کرد کنترل شیفت و وی میزنم. به این صورت دوستان این دست میبینید که الان اومده و روی بدن قرار گرفته، بعد بره زیر بدن. بذارید من اینو انتخاب کنم، این قسمت هم انتخاب کنم به صورت کلی و بیام اونو زیر بدن قرار بدم. به این صورت این بخش هم انتخاب میکنم و این هم باید زیر لایه بدن باشه که الان درست است. پس دوستان الان ما هر لایه رو توی خود نرم افزار به صورت جداگانه ایجاد کردیم. برای هر لایه هم حتما سعی کنید یک اسمی رو بذارید تا کاملا اسم به یادتون بمونه. حالا خیلی راحت میتونم این گزینه آبجکت رو که دیگه بهش نیاز ندارم انتخاب و دلیت بکنم، به همین سادگی. حالا دوستان من اگه دست رو انتخاب کنم، می‌بینید که دست تا خود انگشتا در یک لایه اینجا قرار داره. اگر بخوام اینجا جداش بکنم کلیک راست میکنم و گزینه بریک اپارت رو میزنم. الان میبینید که دست اومد و جدا شده از مچ. برای این دستم دقیقا همین کار رو ایجاد میکنم. اما دوستان لایه جدیدی ایجاد نشده، پس یک لایه هم برای این قسمت ایجاد میکنم، کنترل X میزنم، یک لایه جدید ایجاد میکنم و کنترل شیفت و وی میزنم. به این صورت تا در یک لایه جدید قرار بگیره. برای این دستم همینطور کلیک راست، بریک اپارت، جداسازی انجام میشه، کنترل X، در یک لایه جدید کنترل شیفت و وی. حالا دوستان کاراکتر ما به این صورت آماده میشه تا ما بتونیم کارهای دیگه مثل متحرک کردن دهان، سویچ کردن دستا و استخوان‌بندی رو براش انجام بدیم. اما میخوام در این ویدیو یک کار دیگه هم دوستان انجام بدیم که بسیار مهم هست. بذارید من کنترل 1 رو بزنم تا آرتبورد رو به صورت کامل داشته باشم. به این دوستان ما باید حتما تمام لایه‌ها رو تبدیل بکنیم به سیمبل. این بسیار مهم هست. پس میتونم بیام و از این لایه شروع کنم، انتخابش کنم، کلیک راست کنم، کانورت تو سیمبل رو اینجا میزنم. میبینید که شورتکاتش F8 هست.
برای لایه‌های دیگه نیاز نیست کلیک راست کنیم، فقط F8 رو میزنم و بعد اوکی میکنم. اینجا کلیک میکنم، در حالت سیمبل و مووی کلیپ هست، اوکی میکنم. لایه بعدی انتخاب میکنم، F8 میزنم، اوکی میکنم. لایه بعدی انتخاب، F8 اوکی. دوباره برای تمام لایه این کار رو تکرار میکنم. انتخاب F8 اوکی. انتخاب F8 اوکی. این قسمت انتخاب F8 اوکی و برای تمام قسمت من این کار رو دوستان تکرار میکنم. دوستان به این بخش دوباره توجه بکنید. من زوم میکنم اینجا رو. اینجا دوباره در این لایه بخش‌های مختلف وجود دارن. دوباره بعد لایه‌شو انتخاب بکنیم. اینجا میبینید کل قسمت‌ها انتخاب میشن. F8 رو میزنم و اوکی میکنم. به این ترتیب همش تبدیل به یک سیمبل میشه. به این ترتیب برای سر هم همینطور. F8 و اوکی. پس دوستان با استفاده از این دو روش اومدیم و کاراکتر رو در لایه‌های مختلف ایجاد کردیم و هر لایه رو تبدیل به سیمبل کردیم. خب دوستان این بخش از آموزش اینجا به پایان میرسه. حتما تمام این موارد رو تمرین بکنید تا به صورت کامل به این بخش ها مسلط بشید. پس تا بخش بعدی و ویدیوی بعدی فعلا بدرود.